بعد از اینکه بیگای روز از تمام تانا یک نفر را بر کدک رئی کدک نفر را کم کد دیگر را زندان د جیل رئی کد ما یک دو سه روز همینطور آزاد گشتم یا 4 روز بس در رادیو پاکستان در برنامه آزرگی اخبار می خواندم خبری می خواندم همین در حسب معمول دیگه مورم مایم تبالی است که ایسا معلوم نی 1000 کس پرسان نی مگه معلوم نیه که حکومت چیز کار منه وقت قدر سر از مام درک نام شد که بوری اف آی آر معلوم کنی یا چیکار کنی از رادیو پاکستان اخبار که خواندم برو برشدم میخواستم برو برشدم از دروازه شیشه‌ای برو ورش کردم که دهلیز رادیو پاکستان قدر بلنده دروازه بسیار تایه دهلیز قدر بلنده میخواستم برشدم یک دفعه ورش کردم که دادانی دروازه رادیو پاکستان دو دانه ترک پلیس امتر کندکون استایه یکش از این طرف امداد دان دروازه استاشته یکش از این طرف امداد ولا ور خطاش دم کی دو ترک پلیس دان دروازه چطور استایه درگار می خواستم واز کنم واز نکردم از بروی شیشه تو خودم از پس شیشه و زمان البته قانون بود ایرک زیاولقی گورنا خواو قانون را خراب کرد ختم کرد कि पुलिस देगो इदारे दौलती देगो सरकारी इदारा खसूसन द कॉलेज द यूनिवर्सिटी द स्कूल हत्ता द अस्पताल द शफाखाना द रेडियो स्टेशन द टेलीविजन स्टेशन द सेक्रेटरीट इन तर जाया पुलिस बिल्कुल इजाज़त न दश्त कि दाखिल शना दुरून आमदाने में तनिस्त دیگه پلیس د برو استبدک خب ما علی فهمیدم که پلیس از پس از ما هم ده من رادیو پاکستان رفتم در هر جایی که گشتم دلم طاقت نکرد نه و زمان کس د خانه تلفن داشت اگر یگو کس داشتم ما خبر نبودم که د خانه تلفن داره که ما د خانه اینار خبر کردم که یگو کس خبر کنم مریابات که مار پلیس برده خلاصه هرچی که پایک زدم هیچ کار از دروخ منم هات برشدم برو تاکه از دروازه رادیو پاکستان برشدم همون زمان که ما قد آقای یوسفی خدا رحمت کنه قد ازو د کابل رفته بودم یک دو دنه بچه و غونی کوټگی همونجا قدم سردسر شد و زمان ما خبر نبودی که آدم استخبارات اسپیشل برانچ نه دیگه اینا یک دنیش پیش ما دا پولسا تمام ډبل کړ د جان ازما ازما د ځای خستاشتم د ګال تو تاق مانه میتلم کې پس کې تو تاق نه ترس بخورم امی بچا کې شناخته بود د کابل موروش کده بدی نام شال نمیگرم خدا زنده نیه یہ گفتگ بسیار ببخشی تو سرکاری مهمان یعنی مهمان دولتی از این فهمیده شد که ما را گرفتار منه دستگیر منه خب دمی اسنا یک دنه بچه بسیار خوشنمای جوان اما دا گاز پاسی موتر گفت یک کونه گفت یه ارزا وکیله بزی مار کش کده دا پاس یک موتر برد امی جوان بچه سرسنبال چی بقت فوجی آوری بود اگر چی کالای عام پوشده بود ملکی امی تر سیول کالا دا جان چی بود پتلون قد شرط پوشده بود لیکن از کٹ مٹی مویاشی گاه زمان فوجی از دور شناختم سر سنبال شناختم کی فوجی ہے نا دیگه امیر ما شناختم کی فوجی مار یک طرف کش کده برد گفت کی بچه ما کهستم او کپتن بود دیگه ما ازو که در ریزه بودم گفت که ما کهستم فوجیم کپتن هستم اور قزلباش هستم فارسی گفت قد از ما دیگه طور ما گرفتارم امی که علم اسپیلتیه ای دفتر زیاولاق است دفتری ډیپټي مارشل لا ایڈمنسټریټر یا ډیپټي گورنری حکومت فوجی یا معاونی دفتر معاونی والی بلوچستان معاونی والی نظامی جور کده بود که بسیار خوف داشت مردم از ترس سنجتو قدم کدرویق دیگه لبکده از پیش از او تیر مشد دیگه این مر گفت که تور ما یال مبرم پیشی اخیان گل طاهر اخیان گل برار احمد گل بود او डिप्टी मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर या मुआविन वाली या नाइब गवर्नरी
فوجی بلوچستان بود مارشالای حکومت دیگه یک گبر گوش کو بزموتر کی تورمو کو ممتر کانو نه کی تو اوگارمش امینجی جان ما جیر کدک ترس خوردم کم مرا لرزه گرفت دیگو ترس نخر ما تو یاد میدم جان کو بچاو کو گفتم چیز کار میشه گفت خیانگول اراده کده که او یک اسپیشالیتی داره یا یک تخصص داره یک چپلاق که دبلی گوش آدم ده پرده گوش آدم پاره میشه گفت او بسیار تعصبی هم است او تور ده یک چپلاق از نگاه مذهب هم قطع تعصب داره و ده یک چپلاق پرده گوشت پاره منم چپ پرده توره دیگه یک گوشت برای همیشه کار میشه بخاطر ازی که ما تور تحفظ بدم یا نجات بدم یا بچاو کنم ما ازو پیشتر تور چپلاق میزنم تو خو کی اکتین کنی اکت کنی خود زمین پرتاو کو ایتر پرتاو کو کی بفهمو کی ما تور بسیار بد چپلاق زدم مکتم خو ای مرا بالکد میں نے موٹر شن 2 قدم رائے ریڈیو پاکستان میونسپلٹی دیگا دفتر معاون والی یا نائب گورنر ای مرا اونجی برد درون کی برد یا کرتا میں نے زحال شی برد اونجی کی رافتم تو قدم کی یک طایفه ازرگو رشته فدایشی صرف یک طایفه تمام رشته فدایشی جمع و مرا که دید کافر شروع کرد که اینمی کافر ما منجا استا بودم دیگه ما خو ملزم بودم یا دیگه ما خو دیگه جای شیشتن همی ترسیم دیگه تمام شیش تک پولوس قد از ما استا شد همی فوجی هم استا شد اخیانگل د پس یک ملا تنای خود رو نماز میخوان د امامت ملا نماز میخوان امی کی نماز خان سلام دادیسن توخد بس د ای طرف خو مار دید مار خو نمیشناخت فوجی ری کی دید زو پرسان کد کی اوردین گفتان نمیه امزونجی بسیار دقار سر نماز بال چو چپلا خورنمی تر گرفته توف کد گفت دا خمینی بچیه یعنی چوچه خمینی امی کماد یعنی میجی دیس که بلیم بال که دزو پیش امی فوجی مرقه چبلاق زد که دبرو امی قزلباش که فارسی ما گفت امی دبرو قد ما گفته بود ای که مرقه چبلاق زد خموم د زندگی خو یک تینگ نکده دیگه ما خود خورب قدان خو یک امی تر تاق آواز کردم که چبلاق ازی کم مضبوط معلوم شنه خود زمین انداختم د زمین که پورتاو کردم یاد نداشتم سر خوره د زمین زدم سر ما بسیار بد رقم د زمین خود من فهمیدم که دنیا پیش چی ما طریق شد کم گیت شدم امی تر مو فهمیدم که از بازوای ما مردما درو میگرا مر بال منه خب مرا بال کده ولی چوکی شنده کم که پیش چی ما روشنگی شد تو خدم که اخیانگول درو بیٹ نبیلی ما ای بیٹ نه بزمی آزرگو کستا امیریش سفیدا کم ده امینا درو مگا که ای کستا ایجنٹ خمینی ہے صاحب یہ ایجنٹ خمینی ہے یہ خمینی کا ایجنٹ ہے خمینی بھی کمیونسٹ ہے یہ بھی کمیونسٹ ہے یس خمینی 12 میلیون تومان اورده خمینی د فرانسه مور تو خمینی تو خودی خلاصه ای نخیانگول بس بلیزی فوجی قار شد د اردو گد مار دیا بچه کو یعنی زوزادر تو زدی کشتی خو یم پر رنگ منگ ما سفید شده مر مگه چیکار کردی رنگ منگ تو بخی سفید شده د گوش ما مگه فوجی نه ما کتم یاد نداشتم دیگه سر خود زمین زد خلاصه فوجی را گفت پلیس را گفت که ایرا دیست زی ولچک بندازد کڑی بنداز ایرا بوبرز دایرکت د جیل بوبر مستقیم د زندان بوبر خیر ایو د اتکڑی د دیست مانداختک ولچک زنجیر د دیست مانداختک مر بردک یال از برای خدا بلده از ما 2 ٹرک پولیس هم ده از منه دفتر نایب والی برمشی دیگه د قنداری بازار موری دیست شب طرف اور اونجی که استا دو قنداری بازار تو دو دنه ٹرک مر د پیش شنده پالوی میں سایی شیشتا اونجی که مر بردک د تانا وقت ٹرک برک من تانا درون کت خلاصه درا ای بسیار دو کری کت اخیانگول را پولس گفتی سر مرزی خر گفتی گلوک چیزا گفت ولی مناسبم نیه که ما بگم
گفتی سر از دیگه درک نمیشه. گفت ما تو دایرکت د جیل چطور ببرم، مستقیم د زندان چطور ببرم. اول بورم بلیتو اف آی آر کټمونم، بلیتو دفعه میزنم، تو جرم بلیتو میندازم، د حساب از جرم پرچه تیارنم، رپورت تیارنم، شاو تو د تانه ممنی به اصطلاح ریماند میگیرم از تو. از بعد صبحشی تو رو بعد د جیل رهیم. خلاصه از ریماند پرسان کردم. ریماند خمومی ترشینده که ریماند یعنی ټپ کدو دیگه نه. از ریماند که ما پرسان کردم گفت نه ریماند معنی شی که تو پرسان مرسان مشه دیگه که تو چیز کار کردی نکردی. خب د تانه رسیدم، بدقسمتی توغنم که فیض محمد بلوچ اونجی ASI یگو 2-3 روز شده قدزی د لیاقت بازار ما جنگ کردم. میره بیچاره رو باکسینگ زیاد زدم. و قصه تربط کی د پیشی لالزار مارکیٹ ابو رشتہ دار مکست عبدالبروسلی یک نو فول رخشی چمپیون داشت، بسیار خوب سنبال مکدور صاف سوتره. دو دنه فوجی پنجابی من کل خود جنگ کرده بود، یک دیگه چاقو زده بود، یک پرسخون بود. امی تیم رخشی زی تیر مشه پلیس والا ایر روک منا که تو بیای رخش امی زخمی را تا هسپتال ببر یز خاطر خون ازو زید بنا که مایر نمو. خوب پلیس د جان زمی چسپا وزینجی ایمار تلفن منا ما که مادم خو مام جوان بودم دیگه ما د وردی مقد عبدالبروسلی شریک بودی د هزارجات موزیک وز ما د مارکیٹ نزدیک بود. ما که مادم خلاصه قدزی چسپیدم، قدزی ASI ایره چند باکسینگ زدم. حیران بودم که مرا گرفتار نکرد از بات نه چاپا آمد نه گو بدماشی کرد. ایره کی د تانه وش کدم خدا سا او جان ما خوش کرد. اوه یه خو بسیار بد کار شد بایی. حالا خداگیر زی آمدم. خلاصه دیگه ترس خوردم، در لرزه مرزم گرفتم مرا. ای فهمیدت کی ترس خورده. ای एकदम آمد در پیش میسته شد، چای قد کیک بریم خواست. دیس قبله شانه میشت گفت که موز تو در بازار جنگ کده و باز ما پورخم از تو در بازار میگرم. مال خود تو در تانم دی اینجا اختیار از من اینجا کار کنم داخت میتونم بزینا مردی ما بلوجم ما بله کمزور دیس قبال ننم. تو مر بسیار باک سنگاز دین تو خنجه چی مسیا کده لب مر پارا کده ایتر کده اوتر کده. خلاصه ای هم ترس مرس برا کرد. بازم گفتم خدا خراس مگا دروغ مگا. امین ششتا دی مینا رپورت تیار مکد بلی ما کدام دفعه می لگانا نمی لگانا کی اتفاقا دوستای ما مادک ذوالفقار قدک دوسری بچای چسی فالا مینا مادک مر دیدک از ما پیش قدی فیض محمد بلوچ نه بغل کشی کرد جور بخیری کرد دینا گا از رای خوب برادر جان عزیز یک بلوک چیزای خوردنی ارده بود. استه تانا پر از نفر شد. ازرگو خبر شد که مار پلیس گرفته. یک آدم کباب آورده، یک آدم میوه آورده، یک آدم یک چیز آورده. او تانا از حضرت جب مخره. وزین والا پسند کردم که ای کیا قددی چطور بغل کشی کردن مگاو ای تیچر ما بوده معلم ما بوده گاه یال دا پلیس هم ده. ای بسیار خوب مرد که ما کتم قددی ما پریروز جنگ کردم پیش لالزار مارکیٹ ایرو واکسین کوئی کدو مالی خود گیرزی هم دوم امیر کوشش کن که مار قدزی راجی بازی کن که ای مار ٹھپ کوئیلا نکنه بزمون عرف کچی گاب زده بزا آورده گاردی مر بغل دلجی کد روی ماخی دلجی کد بغل کشی کدی گاردی مر خلاصه ما ماشی مافی خاص مالی زور دی که چکار کرد اشتباه هم کدا بودم دیگه یار جوانی قدم که نفهمم کارای چپ قدر من خلاصه صبح شی شاو مجھ خواو کدم شاو مهربانی کد کمری DSP مار برد خواو کلجی کد یک بود یک دنه ایٹر هم بجلی والا کونا ماڈل کی سپرینگا درا خالی سپرینگ شی کی قوق جور میشه یک دنه زو ایٹر هم مرد دیگه از امی قصد فهمیدم کی از بس کی د تانا مردم ازرگو خبر شد قدر هم داد کلانا هم خدا تمام شنگاه کن هر چقدر کلانا بود خود خراسان نورما سرافی کنا تمام هم داد پولیس دبال رپورت داد که تانا پور از ازرش داد بابا هر چیزود می تنی نیر زندان ریکن و زمان از ازرش رستی شی و کبادم ترس مخورد هر چیزود می تنی نیر د جیل ریکن که بندال ازرگو سما مای بلی تانا عملا نه جنجالای دیگه مشه صبح خوی نا مرا بس به معمول باز دم ترک شن مرا برد سیدا
عمیق مهربانی کرده و فیض محمد بلوچ گفتور ما نمیلمت کړی دی هم پیش جیل کې رسیدي منه موټر مونږ تورت کړی مزنه و کتاش دی بزات کړی رواز کړه تور تاول جیل ونه خلاصہ हमारा बुर्द जिंदान ताविल कर जाओ नाम मोहम्मद दर्द शुदीन जी एक दूसरे बच्चे पश्तूनख्वा वाला उना सिफारिश दे पश्तूनख्वा स्टूडेंट वाला शनाख्ता बुदना मरुश का हमो आदम की तकसीम होना की कैदीर द कुजा रही कनी बंदीरा उर गुफ्ती इसको दोबी घाट में भेजो हमारे द दोबी घाट रही कदा गुंज की राफ्त दिगा कसला बुत खाली एक चंद बच्चे पश्तूनख्वा वाला बदनाम द सियासत में असद बन दिगा ना किताब आजिम कताश ما یاد نداشت ما خالی سنزنا توغ میکن پورا بارک خالی بود همین یک دنه بچه از رحمت سنی بد توغ کد سور بلی گرنگ مرتکب بود رنه دستای لوگ داشت پایا شم لوگ بود قد شم قدر بلند نبود مطلب کوتا هم نبود خواست کوتا کده کم بلندتر بود بسیار دا کار گود تو اینجا کجا آمده ماکتمینی و غنوند والای ما قد زنام دم بلچه باری خب دا کار گود مرا بس بال شدم او غنوقت بیشی ماکتم دا یعنی قمای مقار شم دا ما یک دفعه بورم قد از یک چیز کرنه یک دغولی زندان یک جای چکر مرا اونجا انچارج میشنا اونجا مرا برد کرد نام ازیر از دو بیگاٹ کٹ کو قد از مو بندست نام از مرا او دیگه ما خبر نبودم کی کیا دیدم که او مزید ترس مخوره یک حضره بدقاری لوگ حضره بود کیا نصر اونا دستا دیگه این نام از مرا کٹ کت قدزی انداخت این مرد یک باره که دیگه بردونجی که برد مرا تو خدم شبیر کاکی ماشاءالله تبالی هسته شبیر کاکی بود یک قد شبیر کاکی اردوشی ده یک تنایی بود یک ریزه جای اور تنایی بود اردوش دم تنایی مرم دم تنایی بود ما یاری 3 نفر چه رقم خواهو کنه که جای مشیار تو قرار بشه بیچاره گو هم ریزه که بقید چرپ کم بلنده تخت جور کده اور تاول از مکد خونونش ده تا خواهو کد دیگه از بعد از شبیر پرسان کردم که ای کیه گفتی حسین داده حسین داد یک بچه کی از افغانستان از پس یک باکل خط خاتون چمات خاتون از بالکل جوان بود باکل از ما قدم پیرتر بود اینا هم دا بود از اینجا که بورا ایران بزید خاتون چه قدزی حسین داد جور بود حسین داد از پس از یا ما دینا رو برد د تفتا د کوټه رستی د کوټه د یو هوټل برده د هوټل یو غنو شاو باکل د کوش دختر ته تلجه کده برد واس تفتان مفتانم جاگا د ګیره مات بس حسین داد را پس او حسین داد بس سیټی تانا تو طاقت پای خمه دا کد بس زما د منبری راقیا د منبری راقیا وزیر حضرگو خودون چ گرفته تاول پولیس کد ای قدم زو خاتو اردوشی د زندان بود و همزونجی یک دنه کالو بود که او چکر جمعدار بود یعنی مسئولی همزو چکر بودم امو منطقه کی خلاصه یک دفترگاه جای دیگه دفتر خونی یک چوکی اشتاق یک میز دیگه او بسیار بدکار بود هر کسی که نام شمی گرفت گلابرو دیگه او تنبون ازو ترمشت بسیار ظالم بود دیگه امور دیدم که پیشی حسین داد بسیار نرمی گپ مگا حسین دادم که خود زندان رو تمام دوز ترار منای قاتل ماتل دیگه حسین داد که هر طرف شور مخره خو مردم از رایش پس مونه دیگه خلاصه از بعد خبر شدم که چیز ما دک راستی اسماعیل شاه دنه از شودگونی گینه ما بود د کوټه اسماعیل شاه ما د قدسمه نقل کړ کی درخواست نوشته کده خلاف تو کی بھائی اصل مجرم خویا مور شو خامخا د زندان انداخته بس کی دسخط کده کی دسخط نکده مثلا احمد فدا یا گلوک دوستا اینام گفت مو دسخط نمونی بھائی جلوس هر کس برکده مو برای حمایت مردم ایران بلکه حمایت انقلاب از نا جلوس برکده دیگه نامزور چربی دی خلاصه یعنی تا امزینجی نقل کردم از اینجی باز بخیره که برش دی زندان مندان چطور برش کن باز اونایش هم خنجغش نقل منو مقصد از ما امیه که شما بفهمین که اوضاع آذره کویتا حالات آذره کویتا اصل وجوهات چیز بود که ہوگا کلو سربلند زندگی میں کدی هر دور شهر مرفتی مردم از گرم کالای جمع کده تیر مسود که کالای مدام زی ڈک نکنه یا آذره مارا ٹاپ نکنه آلی دی روز رسیده که خودون ما د مختلف جایای کوٹا رفتن میتنی دیگه می خواهیم شما ای رو بفهمین
ये वजूहत से मुकम्मल सियासी है वो अखलाक़ी ज़ाती तरचज़ानिया बसर तशक्र बस दिगा अज़बात दिगा किस्म न करना